سلام و درود خدمت شما دوستان عزیزم به یکی دیگر از ویژه برنامه‌های بهترین بازی‌های دنیا. خوش آمدید از سری برنامه‌های بهترین بازی دنیا. در این بازی ویچر 3 وایلد هانت که بهترین بازی اون سال خودش بود، از روش سریال در آوردن و خلاصه خیلی اصلا جزو بهترین بازی‌های سالهای اخیره که منتشر شده. من این بازی رو قبلا بازی کردم، هم روی پی سی هم روی کنسول ایکس باکس، یعنی روی ایکس باکس با دسته اومدم، رو همون اولش که این بازی منتشر شد پلی دادم، هم بعدنم با چیز. حالا بریم داستان رو داشته باشیم. ویچر پیر میگه خوابیده. این رئیس ویچراه، ویزمیر، احتمالا سریالش هم دیدید. میگه خرس پیر خلاصه خوابیده. این هم که قلعه ویچراه دیگه. اونایی که سریالش رو دیدن دیگه اینا رو میدونن. اونایی که سریال بازی رو دیدن فکر کنم اون عملی رو به تئوری داره ترجیح میده. وقت بیدار شدن استاد. این اومده مثلا بچه به اون دختره درس بده، خودش خوابش گرفته خوابیده. آره میگه مجبورش کرده این همه کتاب بشینه بخونه. خب تعجبی نداشته که اونم ول کرده رفته. چند بار باید بهش بگم تنهایی تمرین نکن، فقط باعث میشه که اون اشتباهاتت موندگار بشه. میگه یعنی بریم که بهش چیکار کنیم؟ تمرین بدیم. از دستش حالا عصبانی نباش دیگه. پس چرا نباشم؟ دختر صحنه‌داریه. But this has to end now. Killing monsters is not something to be taken lightly. Siri must understand that. یه کشتن هیولاها که الکی نیست. اگه سیری هم میخواد جزو ما بشه خب باید بالاخره یاد بگیره. خدایش این دختره من نمیدونم تو فیلمشم به ویچر نمیخوره اصلا. تو فیلمش هم البته ویچر نمیشه ولی اینجا هم حالا بالاخره داره بیشتر کنم صدا رو. اوه چه پرشی میزنه سیری. میاد شمشیر بزنه، شمشیرش برد میشه. اوه با پاهاش نگه میداره. حالا سیری تو سیرک نیستی که بچه. اشتباهه، حرکات پات هم اشتباهه. کافیه، بیا پایین بچه، برامون درد گرفت. پشتک بزنم؟ خودت چی فکر میکنی؟ معلومه باید پشتک بزنی. خب چشم‌بنده تو بردار. کلی کار داری، عکس العملات کندن برای ویچرها شاید. Though in your shoes I'd fear Vesemir more than any Striga. Disobeying his instructions. داره نصیحتش میکنه که از وزمیر در پیشی نکنه. That book was horribly dull. I know, and you know that's no excuse. I'm sorry. دیگه تکرار نمیشه. خب معذرت‌خواهی کافی نیست. باید کتاب غول‌ها و آلغول‌ها رو تمامی بخونی. به علاوه پیوستاش. ابا ولمون کن، پدرمون در وردید با کتابای مزخرفتون. بیا باید با بقیه تمرین کنی. میشه روی دیوارها بپریم؟ معلومه که میشه. معلومه که میشه. اینجا مدرسه ویچراه. دختره فکر کنم چیزه، الفه. البته الف نبود، الف بود سیری. نمیدونم، فکر نکنم. فکر کنم سیری دورگه است. باید الف انسانه. What did I
tell you about breathing through your mouth. چی the بود rhythm of your بچه ها؟ steps. سیری انسان بود دیگه، درسته؟ اونا که فیلمشو دیدن. Siri, cut it out. ولی دیگه انقدر بین فصلاش فاصله میندازه یادمون میره چی شد. یادمون رفته دیگه سیری پسر بود یا دختر بود. چه برسه به اینکه یادمون باشه این سیری آدم بود یا چی بود. بعد راهمون طولانی شد. Run into trouble. اوه Should اوه I اوه. turn back and help you? حاجی دختره رفت، ما اشتباه پریدیم. دختره رفت، اشتباه پریدیم. برو دختر ببینم، برو دختر جانمونی. I win. Your legs are long. سیری داره میگه پای تو درازتره ولی نشونت میدم، فقط یکم باید بزرگتر بشم. خود بچه حالا جا داری تا به هم مجید برسی. هم مجید بهترین ویچر دنیاه. برو ببینم بچه چه میکنی. بچه میره جلو، قیافه های خشن اینا. Anything to say حرفی for برای yourself, گفتن young نداری lady? خانم جوان؟ I'm very sorry. خیلی Uncle Casimir. متاسفم عمو Young blood وزمیر. craves action, I understand that. جوانها But when you مشتاق fight a فعالیتن، beast, درک knowledge میکنم. counts as much as your silver sword. اما very وقتی که least, میخوای you با want to هیولا be able to مبارزه tell a کنی ghoul باید from دانش an کافی هم outlaw. داشته باشی By به اندازه اون markings, like شمشیرت. unto the Panthera tigris that in Zerrikania dwells, and by the sickly paleness of its visage. So you did. پس اون read فصل the chapter. خوندی آره، Still, ولی you بازم should باید have asked اجازه if- But میگرفتی. you were asleep, Uncle Vesemir. عمو وزمیر ولمون کن. عمو Don't try to وزمیر weasel your دست way از out سر of ما this. وردار عمو A وزمیر. witcher must know how to trick his opponent. You said so yourself. خداش دروغم میگفت. Might have. But don't use my words of wisdom on Vesemir, got it? That's playing with fire. خب Fine, we've talked خوبه enough. صحبتم دیگه Geralt, کافیه. you're with گرالت me, با من Lambert باش، with Eskel, لمبرت و Ciri with the اسکلم dog. برم با هم دیگه. سیری هم با آدمک. Stop groaning and grab a sword. دوباره سیری ناراحت شد، میگه منو میفرستید دنبال نخودسیا What do you برم. think? Should we start by reviewing the چیزا رو fundamentals بزنم. or go right to free training? مستقیم بریم سراغ تمرین. آره دیگه چون Let's skip straight to free training. اینا رو هم No مجید point going بلده over the دیگه. basics مستقیم again. بریم سراغ تمرین و سیری رو میبینید کله مرد نقابدار رو میزنه پرت میکنه اون سر دنیا. کله آدمک و کند. You really showed سیری. him, kid. Siri, get down here. سیری بیا پایین ببینم بچه، بیا پایین. A little she-devil. واقعا Soon as یه she's back, we'll هیولای set her to کوچیکه. polishing all the swords at Kaer Morhen. واقعا یه هیولای کوچیکه. Find that helmet? اون هلمت رو پیدا کن بچه. اون هلمت رو پیدا کن سیری. بچه. سیری اینجوری نوشته میشه. سیری اپل اینجوری I'll make sure نوشته to find میشه. every last blade for این you. سیریش یه جوری دیگه نوشته میشه. سیریش اون با اس، این با سیه. بزنین کله آدمک رو کلن داغون کرد سیری. What the? کله آدمک رو یه چیز مشکوکی انگار دید ویچر. اوه اوه اوه. این انگار کله یه آدمه. وزمیر چیکار کردی؟ این کله آدم گذاشتی اینجا. خب رفتیم برای داستان. عجب داستانیه. چه داستانی داری؟ این کیه بچه ها؟ پشمان بریزه. No! و گردن سیری رو بزنه. رو من پاز بدم. بازم نداده. بذار ببینم پاز میده یا نمیده. نداده.
خب یه لحظه رفتیم تو رویا و برگشتیم. نمیدونم اونا رویا بود یا اینا. تمریا تو ناحیه تمریاییم. You all right? حالت خوبه؟ آره یه کابوس دیدم About? درباره Take forever to توضیحش یه explain. اون طول میکشه. Dawn some way خیلی off. تا We سپیده got دم time. مونده. وقت داریم. بگو قشنگ تعریف کن. آره واقعا دیگه درباره‌اش حرف نزنیم Rather بهتره. not talk about it. ترجیح میدم درباره‌اش حرفی Gotcha. نزنم. میفهمم. So, خب time to hit the وقتشه road. که حرکت کنیم. باشه پیرمرد بینیم. Wait. وایسا نامه ینیفر رو رشونم بده. شاید سرنخی جا گذاشته باشی. Didn't overlook anything. چیزی رو جا نداختیم. قرار بود توی ویلی باهاش ملاقات کنیم. میخوایم بریم که یونیفر رو ببینیم. یونیفر. Stop talking for a minute. به and دست give حرف me the نزن. letter. نامه رو بده به من. How about that? It does smell of lilac and gooseberries. برو ببینیم ینیفر رو اینجا چه شکلیه. We must meet soon. قیافه ینیفر رو اینجا یادم We'll be رفته near حقیقتا. Vizima. Nothing else to guide us there. What's this postscript? I still have the unicorn? خب دیگه خصوصیه دیگه. تو That's چقدر private. مرد Very تو چقدر private. دخالت میکنی دیگه. بلند شد سوار اسب شد بریم. At least I think I do. Maybe not entirely, but perhaps that's for the پیرمرد best. فضولی. Back on topic. How's it look? How far behind Yennefer are we? آره دیگه برو همون 2 or 3 بریم days. برسیم به یونیفر. Trail's fresh, but it looks like it leads به towards به the اینجا main چقدر road. خوشگله. Could be muddled there. شهر زیبایی. Wait, بیت that? صبر کن. صدا رو شنیدی؟ میشنوم. بوش رو حس میکنم. غول‌ها. غول‌ها افتادم به جونم. غول‌ها. اکسی. الله مجید غولکش. اون یارو هم ابیلیتی میزنه ها به زمیرم. of course. به زمیر دهن سرویس هم ابیلیتی میزنه برای ما. Let's go before I آدم شده. سوار اسب Ever tell you about میشیم. this sorcerer I knew? Couldn't stop talking about how useful they are as برو ببینم creatures. پیرمرد. because you can brew potions from their blood. No, because by eating rotting corpses they prevent epidemics. Did you know they eat the living? پیرمرد حرکت کن. No. کم حرف مفت Really upset بزن. him too. His theory collapsed. Go. گرالت برو. گرالت آف رویا. War is not exactly going our way. We have a side. The northern realms. Radovid's realms, don't you mean? Temeria and Edirn are no more. Radovid's pledged to restore the old اینقدر borders. زر میزنه این وزمیر. نمیشه اینقدر زر نزنی تو. Gotta believe something. That's what آدم keeps us going. مزخرفیه وزمیر. اف شیفت. پیاده شدنم خوبه این. و اسباش آهسته میدوه پسر. ادو بابا اسب تکون بخور. چیه؟ Take it اسبش راه نمیره لامصب. easy. کمی بعد. خب مثلا going? رسیدیم به یه جای. اینجا چه خبره؟ Help me! کمک کنید. کمکم کنید. گرالت آف ریویا وارد می شود. یه قورچه ای مثل که این یارو رو گرفته داره میخورش. اوه چیه؟ یه هیولای بزرگ پرنده است. میزنه در کون اسبش. گرالت آف ریویا یه شمشیر میزنه به این هیولا. وزمیر میرینه. وزمیر تر میزنه. تر
اسب رو برد. اسب یارو رو برد. How's it gone? رفتش. Yeah. آره بیا بیرون برم. Gods, that was به close. خدایان قسم خیلی نزدیک بود. مطمئن بودم به سرنوشت اسبم Provided دچار you got میشم. lucky. پس خیلی شانس آوردی. Your horse died quickly. اسب Griffins سریع like مرد، to اما toy with their prey, شیردلها eat it alive, دوست دارن با piece by piece. شکارچیشون بازی کنن. آره. دیگمونم پاداش میخواین درسته؟ بعد چند سکه ای بده دیگه Could بالاخره. always use a few crowns. سکه ها همیشه به درد میخورن. جیبم فعلا خالیه. اموالش رو مصادره کردم. حالا بده دیگه، یه 4 قرون سکه بده. خب خوبه، 50 تا سکه ده. Back to the trail. این همه Like I جونش said, نجات دادیم، leads to the main زورش road میاد یه and ذره ends پول there. بده. Muddled. You seek someone? دنبال کسی هستی؟ تو چه کار داری؟ What's it to you? والا You see, there's an inn here یه in مسافرخونه White اینجا Orchard. توی Sold one around, فلان gets its هست. share of travelers. Perhaps مسافرهای you'll learn زیادی به something سر there. میزنه. شاید اونجا یه Not a bad چیزی idea. خلاصه باشه. Especially since that فکر wound بدی needs نیست. cleaning. بریم ببینیم چه خبره. Beast barely grazed me. But sure, could use a good بریم rye. اونجا خلاصه یه Nice and چیزی هم cool, بزنیم you و know, straight from a cellar. Let's go. آره بیا بریم. مثل اینکه بعدشون نیومد. سوار شو. خودش هم مسیر رو نشون میده دیگه که از این بعد. So, a griffin this close to the village. مرد خیکی پیر. Maybe it's the war. Corpses everywhere, the stench of blood, burnt flesh. شاید به خاطر جنگ Monsters باشه که اینجا crazy پر از sometimes. جنازه. خب اینجا تو شهر دیگه مثل که آره نه میتونم سریع بریم. کم نمیتونم. یه از اسب بخوایم پیاده شیم خب خودم بلدم. بریم تو مسافرخونه اینجا. پیاده شیم ببینیم چه خبره. مومنتم بیارم یه لحظه. What? بیا Take that down اونو before بیار there's پایین تا trouble. مشکلی پیش نیومده. That is your coat of arms. اون یه The نماد Temerian lilies. سومین They've a right تمریایی to hang باید there. همون بالا باشه. This ain't Temeria no یه more, old تمریا man. وجود نداره It's پیر stealth مرد. guard الان now. فقط نیفگارد داریم. تمریا از بین رفته. My arse it نیفگارد is. فقط مونده. معلومه که وجود داره. اینا رو تو ویدیوهاش فیلماش ببینید هست. نیفگارد کجای تمریا؟ تمریا یه حکومته. یه دیگه چیزی ازش نمونده. الان فقط نیفگارد مونده. چی؟ ویچرا؟ آره ویچرا. I'll not drink with Weaver هم lost بدون freaks. برهای شپشو. Beg your pardon for those بابت thugs. حرفای اون عوضی ها معذرت need. میخوام. نیازی We're used نیست. to it. بهش عادت داریم. Folk are jumpy around here. مردم اینجا خیلی بد Armies خورد just شدن. passed یه through. ارتشی Now a تازگی از griffin's اینجا prowling رد شده. about. الان هم یه Already من had the سعادت pleasure. دیدنشو داشتیم. One mean beast. Me? هیولای خبیثیه. خبیث لغت لطیفیه Claude برای Lean یه so bad, poor شکارچی. thing's 1 foot in the grave. But there's no good to اما wallow in صحبت از misfortune. بدبختی ها پایه‌ای How can I be نداره. of چه service? خدمتی از من برمیاد؟ With a drop of vodka for me. یه کمی برا من بیار. And you? شما چی Something to wet نوشیدنی your میخوای؟
بذار بریم سراغ اصل مطلب. دنبال یه زن Looking for a میگردم. woman, آقای raven-haired, violet پرکلاقی، eyes, چشمای dresses بنفش، in black and لباس white, سیاه‌وسفید riding می‌پوشه. in from Willoughby. دنبال چیزی. And, strange as it sounds, lilac and دنبال gooseberries. Might have smelled that. بگید دختره I've این not دختر seen nor جادوگره. smelt such a lady. Believe I'd remember. Yeah, especially hard to forget this one. Plenty of travellers about, though. ولی مسافرهای Folk from all زیادی این over. اطراف هستن Might که be از worth your همه جا while to میان. ask شاید after. بد نباشه در موردش پرسجو کنید. خب باید بهش فکر کنم پول بدیم. تا پول ندیم Show me what you زر got behind نمیزن. the نشون counter. بده چی تو بساط داری. میتونیم ازش بخریم. چیا میتونیم بخریم؟ مغازه داره. میتونیم مثلا قابل استفاده در کیمیاگری، این عصاره مهرگیا قابل استفاده در کیمیاگری. چه جالب. کار نداریم فعلا، چیزی نمیخریم. خب ممنون. تو خواهم چیزی نمیدونستی ولش کن. خداحافظ. فعلا چیزی ازت نمیخریم. بعدا اگه نیاز شد میایم ازت حتما خرید. Master Witchers, ارباب‌های ویچر، would you be ممکنه of a اون mind to kill the griffin? پیردار رو Beast's a بکشید. scourge on our land. هیولا مثل بلا به Only زمین killed livestock افتاده. at اولش first. فقط It's got a دامها رو taste for میکشه، اما human flesh of تازگی late. هوس We're afraid to گوشت set foot انسان outdoors. کرده. If someone will pay us, اگه won't یکی say دستمزد no. بده چرا که نه. نه نمیگم. یه هیولایی هست اون بیرون داره دیدید گفت جنگه، چرا اینجا همه مردن. اونو یه هیولا کشته اسمش شیرداله. Help you bandage that میگه up. میشه بکشیدش. Please. میگه اگه I'm پول not بدید چرا decrepit که yet. نشه. Then I'll ask about Yennefer. خب Just پس بریم remember, از یونیفر Rather پرسجو not کنیم. draw any attention. یه زیاد توجه جلب نکن به خودت. Black one's been out measuring the fields. خب میخوام بریم حالا یه ذره پرسجو کنیم ببینیم یونیفر کجا. I'm looking for من someone. دنبال کسی میگردم. And we seek some ما peace هم and دنبال quiet. آرامش و سکوتی. Out of my face, freak. گورتو For گم your کن breath جونه sours my بر. beer. خب از اونجایی که ما خیلی آدم چیزی نیستیم صحبت فقط می‌کنیم. Just want to talk. فقط You میخوایم deaf, صحبت Stray? کنیم. مگه No کری one will talk to ولگرد you. اینجا هیچ کسی با تو If حرف it's نداره. company you seek, stick that mangy اگه snout دنبال heels in هم a trough with the صحبتی pigs. Show that shit eater, Micah. Raven-haired woman یه dressed in زن با black and موهای white. پرکلاقی Seen که her? لباسای Talk. سیاه و سفید میپوشه رو دیدی یا نه؟ اکسیر رو Folks say the زد lady روش. rode through the village a few مردم days میگن back. که این خانم چند روز پیش Galloping از so روستا fast she عبور knocked کرده. Radabor انقدر into a با ditch. سرعت میتازید که Which way did she go? از کدوم طرف رفت. Dunno. نمیدونم. راههای Lots of زیادی به tracks leading جاده off the اصلی main ختم road. میشه. هر جا که ممکنه Could have gone رفته anywhere. باشه. Oi, people! آی The freak's مردم این taken Micah's جونور mind. ذهن مایکو تسخیر کرده. And I'll take your اگه tongue if you خفه don't نشی shut up. زبونتو میبرم. خب که فقط گفت از سمت جاده ماده و اینا رفته. حالا باز باید به What تو a جای waste دیگر of بگردیم. time. The earth shall revolve around the sun before you comprehend these rules. Got a minute? یه لحظه وقت داری؟ Why not? چرا که نه؟ Aldert Geert, assistant professor in contemporary history at Oxenfurt Academy. Geralt of Rivia. گرار تازه Witcher ریویا with هم tenure. ویچر با تجربه. I'm looking for a woman. دنبال یه زن Long hair, میگردم. dressed in موهای black and بلند white. داره. لباس Seen سیاه anyone like سفید that? میپوشه. Of کسی رو با این course ظاهر not. دیدی؟ البته که Unlike نه. the برخلاف مردم populace, I know the horsewoman من of war is pure مطمئنم که بانوی poppycock. سوارکار جنگ و زعبلاتی بیش نیست. تو چی کار میکنی جنگ هنوز؟ به درود دیگه. Gotta حالا go. یه So قانونیه long. نمیدونم چی. A moment, Witcher. You strike me as a man of the world. Are you familiar with Gwent? یه میخوای بازی No, گوینت and I کنی؟ don't have time نه to learn. وقتم ندارم یاد بگیرم. But the rules are quite simple. Come, ولی let's قوانینش play. خیلی ساده است. بیا بازی کن. نه واقعا نمیخوام. No thanks. Got some other things on my mind. Shame. I'd از ask the مردم locals, معلم but since they میپرسم can't ولیشون count to بلد 10, the نیستن تا rules 10 are a complete بشمرن. mystery. قوانین براشون مثل فلانه. Ah, well, I'm یه here if you نظر change your دعوت mind. شد من اینجا هم خواستی بازی کنی مثلا. اوکی. این هم بچه یه مینی گیمه که مینی گیم جداش هم میتونید بازی کنید دیگه. اینجا هم گذاشتش میتونید. Looking for a woman.
دنبال یه زن میگردن. Like everyone. آره مثل Not like بقیه، everyone. مثل بقیه And نه. not just any با woman. زرزنی هم نه. Mine smells of اینی lilac که and میگم gooseberries, بوی یاس dresses in بنفش black و and white. نور فرنگی میده. 2 schnapsies. 2 تا مشروب. It'll lift your spirits. باشه دیگه چاره ای نداریم. تو اینجوری Fine, I'll قانع have a میشی. drink. Can we Well, cut yeah. to the chase? You seen her or not? Yennefer of Vengerberg. اوه اسمش هم گفت. ینفر. Never mentioned her من که name. اسمشو Yet you نگفتم ولی described her خوب perfectly. Once توصیفش I hear کردی. من something, I never وقتی یه forget. چیزی رو بشنوم Come here. ابدا فراموش کنم. کاریش نمیشه کرد. How do you know ینفر رو Yennefer? از کجا میشناسی؟ What a question. عجب سوالی. Master مشخصه از Dandelion's اشعار ballads, of استاد course. The only way a Dandelion. humble merchant might hope to rub up against greatness. Unless, that is, he's as lucky as I am. خب. And runs into a very patient witcher. Into Geralt of Rivia himself, the Butcher of Blaviken. ینفر کجا مردی که You've صحبت seen کن. Yennefer? Deepest apologies, but I must ask, is this about love? Guessed it. It's love. I knew it at once. What do you know? Tell me. Before you appeared, قبل از اینکه it تو never به اصلا occurred to فکرشو me that might نمی‌کردم have اون been یونیفر Yennefer. باشه. کی Who would have فکرشو میکرد؟ thought? Get to the point. برو سر اصل An مطلب. Nilfgaardian یکی از scout from the دیدبان‌های local پادگان garrison saw نیلفگارد her. اونو دیده. Where? کجاه؟ At their camp. داخل کمپشون rode in رفت there. اونجا. مثل Dark of تاریکی شب night. سیاسی Black و and انگور white. فرنگی. بله Gooseberries میدونم. and... Yes, سگوی I know. مختصری با Had a فرمانده terse exchange پادگان with the داشت و garrison رفت. commander and raced off. Where to? کجا رفت؟ I'm not omniscient. دانای مطلق Ask at که the نیستم. از garrison. پادگان بپرس. Thanks. باشه ممنون. We men of the road must ما stick مردان together. اهل سفر باید Perhaps پشت one day هم I'll be باشیم. in شاید trouble یه روز and you'll be nearby to help. من به مشکل خوردم. آره شاید هم گرفته بودم. فکر کنم باید بریم در اون پادگان و اون یارو رو پیدا کنیم. Done drinking? تموم شد. Then آره fuck پس off. گورتو گم کن. Don't want امثال your شما رو kind here. نمی‌خوایم. برو عقب ببینم. Haven't done anything to you, so just calm down. عجب course حاجی not. این قابلیتیه قشنگ. You done nothing. Horses working هر اون witchcraft. جادوگری Get him! میکنه. حسابشو برسید. فقط نه. میتونی گرالت آل ریدیا بزنی. با مشت هم هتونی میزنی. گرالت آف ریدیا. Nice meeting you. از آشناییتون خوشحال شدم. خدا حافظ. Take it easy. دیگه نبینم دست و پا بزنید هم. حالتون میگیره. خب بریم پادگان ببینیم پادگان چه خبره. یکی کنار ببینم مکس. حاجی گرافیکش اینجوری نبود قدیم من بازی میکردم. نمیدونم چرا اینجوری کسی میدونه کمک کنه. یه حالت خاصی داره. اینجوری نبود اصلا. Faster. حالت پیکسلی داره. بذارین بچه من گرافیک رو بیارم بالا. تنظیمات ویدیو گرافیک فوق‌العاده بالا. حتی شاید بهتر شه یه ذره. Let's go. Medallion's humming. Place of power. It's gotta be. بشو یه لحظه اجازه بدیم من ببینم گرافیک اینو میتونم درست. خب دوستان عزیز من هرچی سعی کردم دیگه تخفیف نمیشه دیگه. یه مقداری پیکسلایی تو تصویر هست. نمیدونم چرا.
این بعید میدونم اینجوری بود. ما اینجوری پلی بدیم تا ببینیم چی میشه. من داره ضبط میکنه. Giddy up. نه تو سربازان دارن میدن و بکنم یونیفر هم میشدیم تو بازی شدی یادم بیاد یونیفر هم میشدیم. درجه ترس اسب هم داره پشمان بریم اسب داره میترس. آجی چقدر اسبش آهسته میتوه چرا؟ ها دو تا باید بزنی که خونده توی. Move it, freak. خب یک کنار ببینم. مجید اومده یا برده پادگان. رفتیم پادگان تا اون یارو رو پیدا کنی ببینیم یونیفر کجاه. اینجا کمپ نظامیه. مردم که حق ندارن بیان برن. من شبیه مردم محلی هم تو شبیه دردسری. سخت در اشتباهی. من دردسرها رو رفت میکنم. من ویچرم. یه ویچر Captain Peter Sagwin-Levy is in the tower. پرمانده تو برجه. برو سمت راست و از دروازه عبور کن. خب دیدی میتونی خوب رفتار کنی. Don't get accustomed. پسر خاله نشو حالا دیگه شمالی. برو به سمت برج. برو گو نخور. باش برو اسبمون نمیتونیم بشینیم. باید برج کوچیکی داره. How much grain will your village give? دوستای شما چقدر غلات میده؟ Whatever you say, Your Excellency. هر چقدر شما بگید عالی جناب. Look at my hands. به دستای من See نگاه the کن. نگاه calluses? کن پینه هاشو میبینی؟ These are not the hands of نه an دستای یک عالی excellency, جناب but of a نیست بلکه farmer. دستای So we کشاورزه. speak پس peasant مثل to peasant. دو تا روستایی How داریم much can you صحبت give? میکنیم. چقدر میتونیم پول بدیم؟ 40 bushels. There'd be به more, sir, but پیمانه our میتونست lads, بیشتر باشه Temerians, قربان that ولی is, took from سربازان us که earlier. میگیری You چند will روز give پیش از 30. همون That will گرفتن. do. Let us settle on it. تو And 30 I تا wish بده to see کافیه. the پس روی transport همین soon. توافق میکنه. Thank you, sir. خب ممنونم Thank you kindly. قربان. ممنونم. I summoned only the من فقط elderman کت and the smith, خدای Willis. But it is said he is فلان رو a احضار dwarf. You کردم. are تو too اینجا tall چه to کار be him. میکنی؟ نکنه میخوای چیزی ازمون بگیری؟ If it is necessary, اگه yes, لازم of باشه course. بله We حتما. are at اگه war, in متوجه case نشدی you have باید not بگم ما noticed. وسط جنگیم. Who are you? تو کی هستی؟ Speak. حرف بزن. Geralt of Rivia. گرالت Witcher. آف ریویا. ویچر. Vatgern. This یه explains وستگرن. why پس I به did خاطر not همینه hear که your صدای footsteps. پاهاتو نشنیدم. What do اینجا you دنبال seek چی here? هستی؟ Yennefer of Vengerberg. ینفر she از headed? ونگربرگ. That is a military secret. یه راز Haven't thrown me نظامیه. out yet. هنوز منو Haven't بیرون called the guards. ننداختی. So نگهبان go رو ahead. صدا نزدی. What's your price? پس زود باش بگو قیمت چقدر. There is a griffin یه in the area. شیردال توی منطقه هست. Slay it. قلاخیش کن. And then I shall see what بعد I can ببینم do. چی میشه. باشه دیگه این شیرداله رو It's باید a بریم deal. بکشیم. به Some چاره questions نیست. before I start. Know where the شیرداله griffin has its کجاه؟ lair? It kept to the Vulpine Woods اول at تو first. جنگ I فلان sent a بود. patrol there. 5 young men. A یه hunter چند found نفری them 2 days فرستادم on. اونجا و بعد They only شکارچی همون recognized them شیرداله because پیدا they شد wore و our plate. فقط ما چند تا نشونه تونستیم ازش Since پیدا then, کنیم. the griffin has grown از bold. اون موقع شیردال جسورتر شده. توی روستاها مزارع جاهای اصلی Meaning it's حمله می‌کنه. abandoned its lair. Gonna have to set a trap. باید برش I داریم judge from بندازیمش. your از tone لحن this صدات will not میفهمم be که easy. کار آسونی نیست. به What do چی you نیاز require? داری؟ درباره Need more شیردال information اطلاعات about this بیشتری griffin. میخوام. Its sex. Why it's abandoned its lair. Shall I bring you باید witnesses? برات They شاهد won't say بیاریم. anything I don't اونا already چیزایی know. نمیگن که قبل I need to go where your ندونیم. men باید برم جایی died. که افراد Look around. کشته شدن. یه What's the نگاهی name of the بکنم. hunter who found them? Mizlov. He یه has a کلبه در hut جنوب south of the روستا داره. village, میگه very اون near یه the wood. چیزایی مثلا یکی دیده. Helpful fellow. یه برو اونجا مثلا A little strange, از اون though. بپرس. خب I'll need بکنم یه bait. گیاه A خاصی هم specific هست که herb. مثلا بتونیم Buckthorn. شیردال رو باش Scent should بکشیم. lure the griffin from 10 miles off. Buckthorn?
I do not گیاهی know به this. نام باکتوره. but میگه I am میشناسی، not میگه yet fluent نمیدونم، in the من common مسلط tongue. نیستم. Probably mastered the basics, though. Hands up. Kill them. No. First came idioms. Don't play with fire, for example. Go to برو Tomira, دیدن an تیمریا، herbalist. گیاه She شناسی lives نزدیک near the تقاطع crossroads. زندگی She میکنه. will اون aid you. راهنمایی میکنه. خب باش، به درود. خدا نگهدار. Tamira and Mislav. Thanks. باید بریم دنبال 2 نفر دیگه. اسون یکی یاکتن. یه گیاهه که شیردال رو باید باش بزنیم، یه نفرم از شیردال میدونه که شیرداله مثلا کجا. یا رفتیم کنم اشتباه اومدیم ها؟ خب یه فست ترابل میتونی بکنی. اینا رو اگر بگیریم میتونیم فست ترابل کنیم. یعنی الان اینجاییم، میتونیم مثلا فست ترابل کنیم به اینجا. خیلی هم مالی فست ترابل. ایکس هم که اسبمون رو صدا میکنیم میاد اینجا خودش اسبمون. خونه یارو اینجا. فکر کنم اون گیاه شناسه باید باشه احتمالا. Bad time. بعد موقع اومدم. نه اصلا گل آفتاب رو بده بیاد. Red bloom. Well, گل well, I'm قرمزه. versed in میبینم که تو هم herbs. گیاه رو Probably میشناسی. saying too نه much, اونقدر که but I know a میگی bit. یکم For میدونم. instance, that beggar takes poisonous. مثل اون In large doses, فلان در دوز small بالا ones soothe کمش pain and درد bring رو forth تسکین pleasant میده و dreams, رویاهای زیبا میاره. which is all I can hope to do for her. فقط همین کار از دستم برمیاد. دنبال گیاه باکترون Looking for buckthorn. Know if it میگردم. grows anywhere around here. این اطراف میدونی؟ Bottom of the river, آره where the channel's ته widest. But you do رودخونه know that در once out of the عمیق‌ترین water, قسمت گودی. It'll stink worse than a week old carcass. Counting on it. I'm hunting the griffin. دارم شیردال رو میخوام buckthorn for شکار کنم. bait. باکتور رو برای اون نیاز I دارم. was thinking, a few years ago we had trouble, drowners under the bridge. The whole village had to pitch in for a witcher. Who now can afford the bounty حالا on a که میتونه griffin's پول head? شکارچی شیردال. Captain Peter Sars, something. یه Ah, good to مثلا know the پول black جمع one's کردیم looking که out یه for our ویچر welfare. بگیریم این شیرداله رو بزنیم. خب مثل اینکه نشده. تو میگه پس کی مثلا تو رو Doubt دوست Emperor داره؟ Amir cares about you, but this captain just might. Seems like a decent man. یه There are no امپراتور به decent men in شما the army. اهمیت نمیده ولی There خب are only اون orders. چیزش به نظر بد نمیاد. اون مسئولش from here, گذاشته are you? برای اینجا. اهل اینجا A lot of نیستی؟ bitterness in you. Too much for someone who spent her life in a hut in the middle of nowhere. True. And you're in a hurry. تو هم عجله داری وگرنه از یک Elsewise you'd not use bait, just wait for قومه the griffin to استفاده attack نمی again. کردی تا منتظر بمونی برای شیردا. Believe we could have an interesting conversation. Maybe next time. شاید دفعه بعدی. خب کنم اینجا یه سری گیامیا کشیده اینا هم. کنم اینا هم دیگه نمیدونم چی. نه فکر نمی کنم اینا باشه. اینا هم یه نوع گیاه هم ولی از اون نیست. اسب خنگ من چرا نمیاد؟ Go, go. اسب خنگ برو ببینیم به کجا میرسیم. بخشه رو باز کنیم. اینجا که چیزه؟ اینجا که این گیاه هست. اینجا هم اون یکی مأموریتمونه. بریم اول سراغ گیاهه. نه نظرتونه؟
اول سراغ گیاه رو پیدا کنیم، بعد اول یه مأموریت رو رد کنیم تا پشمه. 2 تا دابل شیفت که باید بزنیم این اسب تندتر به دوه. این دوز بهمون ارور میده. مسخره گذاشته دابل شیفت. Whoa! Move it! Go, go! برو دیگه اسب حرکت کن. چقدر نقشه‌اش هم بزرگ میاره، نمیشه نقشه کوچیک بشه. Slow وسط now. اون Whoa. دریاچه هست. بذاره بابا ولمون کن وجدانم. کنم دست بعد دیگه با چیز بیام، با کیبورد بیام. اینجا این میره بالا پایین، اسپیس میاد اینجاها باشه. گیاهه. ما چیزی میبینید بچه ها؟ چند تا بعد از اینا پیدا کنید. بیام بالا یه تنفس بگیرم. اسم گیاهه یه چیز دیگه نبوده یا نه؟ خارگوزون نبود؟ این خارکونه چیه؟ یه چیز دیگه این. اسمش یه چیز دیگه بود تا جایی که من یادمه. خب بکنم این دیگه بس میمونه گیاهش. اشتباه نکنم این دیگه باید تموم شد. تموم شد. حالا باید بریم اینجا. اینم که فکر کنم مأموریت فرعیه، من کاری بهش ندارم. اسب کسخل من بیا. Faster. بودو اسب ببینیم به کجا میرسه. That's it, Roach. ویچر هاجی قشنگه واقعا. باره کنار. حرفی چختر. Come on now. خب اینم احتمالاً جای اون نفریه که از Anyone home? شیردال خبر داره. Must be out hunting. مثل خونه حتما رفته شکار کنه دیگه. شکار چیه؟ میگه همین نزدیکی ها باید بگردیم تا ببینیم کجا. یا والا خبری نیست. Come on, Roach. بودنم روی این پوسته چیزی بود. یه این نزدیکی هاه. نه فکر کنم این. تو نیستی مردک. میزنم تو سرتان. پیر باز کن این در رو ببینم مردی که بارون داره میاد. حس ویچری باید بزنم. یه چیزی اینجا داره نشون میده. چیه؟ که دره. نگاه کن یه رد پای اینجاه. دره است. رد پای کنم باید His love just left home. یه خونه رو ترک کرده. بکنم
سمتی رفته. ناش You, Mislav? تو میزلاوی حرف نزن یه دقیقه داره شکار میکنم. میشنوی؟ Wolves? گرگه؟ No. Wild نه dogs. سگ وحشیه. Yes. آره از More گرگ‌ها هم dangerous than wolves. خطرناک‌ترن. I'm hunting bigger game. The صد اون Nilfgaardians the کسایی Griffin که اون killed. شیردار Where'd you find them? خورده‌شون رو کجا پیدا کردی؟ Ah, I see. فهمیدم تو ویچری، Witcher. همون هیولا That کشی که تو monster روزگاه slayer he's talking دربارش about in the village. میگن. آره I'll show you, sure. باشه But, نشونت میدم ولی باید gotta اون kill those سگ‌ها mutts رو هم before they hurt بکشی someone. که به کسی صدمه نزنه. will you help? کمکم میکنی؟ البته اگه If you don't مشکلی mind blunting نداره. your silver blades on him? حالا چرا که نه. Sure. Griffin's not going anywhere. حتما شیردار که جایی نمیره. نه ولی سگ شاید So step رفتن. پس careful با now. احتیاط Come قدم on. بردار. These dogs been a problem for a while now. چند Since وقت the میشه war اینا started. این سگا مشکل ساز Soldier شدن؟ on the march. He'll stop to rape a woman, strangle her, kill her man for a chuckle, even butcher a cow. But a dog, a kick it too late. اینا رو میگی این سگا سگ وحشی. بری میایم اینجا. این خیلی خوبه صدمات آتش وارد میکنه. این بک میدیم یه دونه صدمه آتشی اگر میزنه چرا صدمه آتشی حالا میزنه. Dieter. دیتر You know him? میشناسیش؟ We served at the ما Lord's با هم Manor تو together. کاخ فرمان Where the روا Black خدمت Army's encamped می‌کردیم. now. جایی که الان He گردان was a سیاه stable مستقر hand, I was the شده. Lord's hunter. اون مسئول استبل بود But that was before, ولی این قبلا بود. خب خیلی وقت پیش. well, a long time ago. حالا دیگه برو سر اصل مطلب Hope you دیگه. weren't close. تو نخور بگو اونا رو کجا پیدا کنی. Not at all. So, can you show me where you found the Nilfgaardians? Griffin, know anything about it? Oh, not much. Not my kind of game. You're his kind, though. Survival instincts alone ought to make you بدو care. گورتو گم کن بگو اینا رو I کجا walk پیدا silent کردی. through بدو the woods. ببینم. No griffin can hear me nor spy me. تاجی آهنگش خوشگله. 'Twas here. همینجا بود. One lay there by the یکیشون stump, اونجا کنار headless. درخت افتاده بود. The other hung بدون from a branch, دردسر. یکی guts دیگه از شاخ splayed, stretching down to. شاخه‌ها ویزون شده بود. Watch out for yourself دیگه now. مواظب خودت باش دیگه. طوریم نمیشه. I'll be fine. طوریم نمیشه. Not the من first بیشترم. Griffin I've dealt with. Not likely to be the اولین last either. شیلداری نیست که من میخوام باش روبرو Hope you're بشم. right. امیدوارم که درست بگی. Good hunting now. یه کار خوبی داشته باشیم. خب محل رو باید بررسی کنیم. Ground's black, زمین saturated سیاه with با blood. خون سیراب شده. همین مناطق رو بگردیم ببینیم که چه These prints are older and deeper, اینا heavily این armored. ردپاها قدیم‌تر و Nilfgaardians probably. میختره. یه سری سگم اون برن و چیزیمون دیگه اینجا. منم این ردپاها رو باید اینا رو نمیدونم باید بگیریم که بتونیم چیز کنیم یا نه.
این رد پا داره از این ور میره. این رد پای آدمه. Griffin's nest. What remains of it at least. Corpse is a couple of weeks old. Still alive when the griffin brought him here. Took a long time dying. کشیده تا بمیره. یعنی شیرداره تقریبا همین جاهاه. این چیه؟ یه پرنده بزرگه از همونایی که کشیده. Female. Larvae in her wounds have already hatched and dead at least a week. Other griffin must be a male. شیردار احتمالاً باید مذکر باشه. دیگه حالا ولش کن. بعد کنار برو ببینیم که چه خبره. Explains why the male I ran into was so aggressive. پس معلوم شد چرا شیرداری که Guardians down here in the forest first, then started prowling the area. احتمالاً اونایی که بودن این شیردال مادر رو کشتن، اون شیرداله خلاصه زده به سرش دیگه. یعنی مثلا زنش بوده. شیرداله زده به سرش. اصلا عزیز بیا ببینم کجا باید بریم. باید اینجا تیپی کنیم. بچه من یه لحظه خب تیپی کنیم اونجا. معجون‌های ویچر برای مردم عادی کشنده. Good man. Whose field is that the other side of it? Yes? What is it, چی Wolf? شده گرگ؟ یه قرارداد برای اون شیرداره خلاصه چیز کردم. اول خبر خوب فرمانده پایگاه میدونه ینیفر کجاست. And the bad's that we have to خبر kill بعد the اینه که ما griffin باید اون for it. شیلدار رو براش بکشیم. What else could he want from two witchers? Go on. Tell me what you know. چی دیگه میخواد؟ Griffin's abandoned its شیلدار lair. لونه رو Gotta ترک make a کرده. lure, باید set یه a خونه trap. درست کنیم. And how's that going? یه تله براش درست کنیم. Learned some این things. چیزایی It's a فهمیدم. male, and its مذکره. nest in the لونه‌اش Vulpine توی woods. جنگله. The Nilfgaardians burned the woods down, گاردیا killed جنگل its رو mate, آتیش smashed their زدن. eggs. جونور اونو Thought they'd کشتن. fixed things. جفت اونو کشتن. It's always the same. میشه همینه. به جای Instead اینکه of sending for a بفرستن professional, دنبال they یه try to حرفه‌ای، do it سعی می‌کنن themselves, خودشون only انجام end up بدن. making همیشه matters کار رو worse. خرابتر میکنن. Got the buckthorn. یا باکتون رو باید Ought to مثل work یک like a افسونگر عمل charm. کنه. Powerful یه قدرتمندی داره. More like stench. در روی گند City میده. boy. Rotting meat, manure, piss, standard smells of the countryside. Remember Tredegor, hunting that zoogle in the trash heap? You spent half the next day bathing, scrubbing yourself. How can I forget? You ever gonna stop bringing that up? Fine. If everything's ready, say the word and we'll get to work. وقت گذاشتن تله است دیگه. I'm ready. من No آمادم. point in دلیل نداره waiting. صبر Let's کنیم. find a یه good مکان spot خوب to برای ambush کمین it. پیدا کنیم. Picked one out already, قبل other انتخاب side of the کردم. اون stream. طرف There's رودخونه. fields and a مزارع و grove. ریشه‌زار است. Plenty of کلی فضای room باز and داره. far enough so no one will انقدر get in دوره our که way. کسی هم مزاحم ما نشه. Good. خوبه. Meet you there. اونجا میبینم. رو دیگه. like space.
به پنل کیمیاگری برید. خب کمبود مواد بیس اینو نبرداریم. اصاره گیلاس، بطری خالی و اصاره گیلاس رو میخوام. حالا باید بریم از اون زنه بخریم. بطری خالی، اصاره گیلاس. میتونیم بسازیم. ایجا پندان. خب از اینجا میریم اینو ساختیم دیگه. این چیه؟ مجون ساعت گرگی. اینو میگه بندازش کیه؟ کنم اینجا، نمیدونم یادم اینجا این اقلامی هستن که در حال حاضر استفاده میکنید. این اقلام دیگری هست که در اختیار دارید. این تب را انتخاب کنید تا اقلام مربوطه آن را ببینید. در اینجا اطلاعات در مورد مهمترین امورات مربوط به شخصیتتون رو میبینید. تجهیزات و وسایل. این زبان اجزای صنعتگری و کیمیاگری رو نشون میده. این زبان اقلام ماموریت‌ها و تمامی اقلامی که در هیچ دسته دیگری قرار نمیگیرن رو نشون میده. این زبان غذا و اقلام لازم برای روچ رو نشون میده. این زبان روغن، معجون‌ها و پمپ‌ها رو نشون میده. این زبان اسلحه و زره رو نشون میده. اوکی. به این بازی ها عادت داریم دیگه. اینجا کیمیاگری هم میتونیم بکنیم. بریم سراغ ماموریت. ببینم کجاه، تیپی داره یا نداره. نه دیگه هم بقیل. نمیره جلو. شاد شده نمیدونم مشکلدار شده جلو نمیده. ببینم وزمیر داره تله درست میکنه. بخونه و پرتوهای طلایی غلا. جای قشنگی برای کمینه. عالیه. بلدم کجا رو انتخاب کنم. خب آماده ای؟ آره چرا که نه. میتونیم شروع کنیم. بیا شروع کنیم. باز خوبی هم داره میاد. بوی تومم. الان کارمون فقط صبر کردنه. بیا میتونیم زیر سایه اون درخت دوست کمین کنیم. So tell me, once we find Yennefer, what will you do? Got your eye on a contract? No. I'll go to Kaer Morhen. A little early to settle in for the winter. Snows are a way off, yes. And that's what worries me. Nilfgaard's crossed the Pontar in the east. Puts them maybe a week's march from Kaer Morhen. If they reach the valley before snows can cover the passes, well, we need to cover our tracks, hide our paths. Speaking of winter and wintering, think you'll come this year? Maybe. Might bring a guest. این شیردار چه شکلیه بچه شیردار مادر رو دیدیم نرش هم اینو بگیر
اوه یه تیرکمون بهمون داد از این تیرکمون چیزا. Won it in a card game while you ran around. Might come in handy. How about that? Always lectured us on the روشن. evils, but you're a gambler yourself. Stop talking. Got a griffin to نزن kill. باید شیردال رو بکشیم بچه. حرف Watch out! به زمین رو خفش کن بکنم. Stench. به زمین رو وجدانن خفش کن. اکسی هم چیز عالیه. واو فکر کردی میتونی منو اونجوری بگیری بچه؟ $20 احمد. بذار یه اکسی بزنم بود. ناجی اکسی روش عمل نمیکنه. بینش تصویر نمیشه. اوه نونمونو پاک آورده پایین. بزن همون رزمیر لحن سرویس رو بزن. منو نکش گناه دارم. خب آرو اگه بخوریم یه نونی میخوره خون سیاه چی. او هم آب میخوره. اف آب میخوره. آب هم میخوریم. بزمیر چقدر آدم مزخرفیه. چه کار میکنی تو بزمیر؟ گویی میخوری تو در رفت شیرداله اصلا. شیرداله در رفت دست من. بعد این بزمیر نگاه کرد. قدم سخته آجی کشتن این شیرداله. اومد پایین. اینجا بینم شیردال میشه دفاع کرد اینو شیردالو. آره میشه دفاع کرد. What? Lost your nerve? اکسی بزن روش ها. ایگنیتی بزن. وای دارم میمیرم. مردمش. آب بخور. بخور نون بخور. تاندربولت. با اون چیزا هم باید بتونم بزنم با اون تیرکمونه. شمشیرم کجا رفت؟ چرا من اینجوری شدم؟ شمشیر ندارم. من برسیم بازی بکنم. تیرکمون لعنتی رو در بیار. با چی در میاره؟ تیرکمونه رو باید بذارم توی چیزی نمون دیگه. پدرمونو در ورد بزدیمش بشنم. ها بد نبود. بد نبود. ولی میتونی یه چیزایی رو بهبود ببخشی. زندگی یاد گرفتنیه دیگه. Man spends his whole life learning.
not a witcher. بچه مرسی بابت فالو. سلام، همون مجید امدی هستم. خوش اومدی Unless he بچه doesn't want مرسی. to live long. But more on that later. ولی بعدا Take the در griffin's موردش head to حرف the میزنیم. black سر ones already شیردار on رو horses. برای Meet me at the inn. مسافرخونه. فهمیدم چی گفت. سر شیرداره دیگه. فکر کنم میگه سر شیردار رو باید ببریم برای اون یارو. سرشو میکنه الان که ببره برای اون رئیس. خب سوار این میشیم و میریم که سر شیردار رو بچه بدیم به اون یارو که بگه بهمون یونیفر کجاه. خب از اینجا باید تیپی کنیم به اینجا. اوکی. من پیاده شم زنم. خب تیپی کنیم برای اینجا پادگان. بریم سر شیردار رو بدیم به رئیس پادگان. رئیس پادگان بهمون بگه ینفر کجا. Discipline. That is what you folk lack. اون ور ببینم بچه. خب اومدیم پیش رئیس پادگان. این دیگه چه کوفتیه؟ رابدار You take me for a blind man منو or a کوفت fool. فرض This کردی یا grain is احمد؟ rotten. این غلات خراب شده است. من نمیدونستم. So, a fool. پس احمقی. لعنتی تو اصلا یاد نمیگیری. Military Codex, قوانین Article 2, نظامی Section 3. ماده For 2 the بخش delivery 3 of defective goods, 15 15 ضربه lashes with شلاق a به knout. خاطر تحویل Make it so. محصول خراب. شروع کن ببینم. No, no, by the gods, نه به no! خاطر خدایان نه. منو نزنید. بزنیدش. 15 ضربه شلاق. خب What? کیه؟ شیردال رو کشتم. Fulfilled my end of the من تمام از bargain. معامله رو انجام دادم. حالا Where'd نوبت Yennefer توه. go? یونیفر کجاه؟ To Vizima. رفت She was a ویزیما. day's ride from here the اون whole مدت time. Under یک my روز ازم nose. فاصله Might داشت. have تیغ said so. گوشم بود. Yes, میتونستی I بهم might have. بگی. بله But you would میتونستم not have اما اون killed وقت the griffin. شیردار رو نمیکشتی. Tit for tat. این به اون ده. Halt. وایسا. We are not done. کارمون تموم نشده. این yours. طلاها مال This توه. نمیخواد I would با not want خودت you to بگی say you خوب were برات جبران inadequately نکردم. compensated. بگیر دیگه. بگیر رد کردن سکه دیگه چه عنیه. دیگه چه گزینه مزخرفی بود. رد کردن سکه دیگه چه عنیه. میشه آدم به سکه بدن رد کنه؟ دیگه محضه. حد زیبا بیا ببینم. Come on, Roach. اسب آجی از بعضی جاها نمیره. ابله خره ای اسبه. البته بذار ببینم اونجا کجایه که اگه چیزه اینجا تلپورت کنیم. خب اینجاه باید تلپورت کنیم اینجا. ما باید با تلپورت بدیم. این اصلا هم اسب یاقیه. خب اسب عزیز بیا ببینم. بیا بریم همون کوچولو. بریم ببینیم ینفر کجای ینفر. That's it, Roach. میام به زمیر. Yennefer's in Vizima. ینفر رفت به Got a few زیما. من friends اونجا there, so دوستانی دارم. پس something wrong. مشکلی پیش Look اومده. around. نگاه کن. Trouble بوی brewing. دردسر میاد. پس وقت رفتنه دقیقا. Time we were on our way. وقتش را بیفتیم. I'll buy some provisions for the journey. مرسی برای Then we'll دونیت. مرسی عزیز دلم برای دونیت. We should stay out of it. Just الان this میخونم once. دونیت بعد شدمتون گرم. مرسی.
داریم. من یه لحظه بچه ببینم کسی امدی جان برا دونیته چیزی هم ننوشتی که امدی عزیز. What happened to the lilies? Took them down. Took them down برشون to hang a golden داشتی که sun به there جاش now. خورشید طلایی آویزون کنی. I cannot show Temerian colours. They'll come and burn the tavern down. وجدانا دیالوگ Maybe این it's true دوتا what they زنه say. به چه درد You ما fond of the میخوره که Imperials? You Nilfgaard's whore? I'll let that pass. I know حرفاتو grief eats نادیده at your میگیرم heart. میدونم You چرا know از تمام shit. اندویی. They hanged my sister, dragged her out the cloister like a dog. Said ما Nilfgaard's خواهرم no place for القاویز کردم superstition, مثل that they don't fear the wrath of the دک از gods. سومه And بیرون you, do you کشیدنش. fear it? If not for Annie, your child اگه would به have خاطر choked on its آنی navel نبود بچه string. تو با You owe your son to my sister attending to the birth, and you don't fear the gods' wrath. You don't fear it, you cunt! ای بابا من الان میکشش. Leave me be! پنام بذاری. ای بابا همه درگیر میشن الان با هم. Recognize this medallion? You know what it مدالیون means. رو Back میشناسی off. میدونی معنیش چیه برید You عقب. alright? حالتون خوبه؟ They say witches steal میگم young'uns. ویچرها بچه That دزدن. true? درسته؟ What the Emperor promised you, freaks? امپراتور چه Your وعده‌ای own بهتون land, داده؟ like he جون did the ورا elves once. سرزمین Get خودتون. out, all of you. همتون برید بیرون. We ain't going nowhere. ما هیچ جا نمیریم. And neither are you. ما هم همینطور. They won't back down دیگه now. کوتابیا نیستن. I can see that. دارم میبینم. یکی باید بشینه با این 4 تا ابلهی بجنگه. همتون آتیش میکنم. بچه خنگا. مجید علکیه. ویچرم قابلیت دارم آتیش میزنم. علکیه. گله‌شو زد. رد کرد کنار. با ویچر 4 تا بچه گوزو اومدن با ویچر بجنگن. It's all right. It's over. خیلی خوب تموم شد. Leave me be! تنهام Go بذار. away! برو کنار. مرتیکه. See his face. God صورتشو save دیدی؟ us. خدایان به دادمون gone. برسن. And برید don't و ever هیچ come back. وقت هم بر نگردید. خب دیگه برو زودتر اون یه نفر رو So much پیداش for کن not ببین getting کدوم involved. گوریه. Come on, let's زود go. باش بیا بریم. ای بابا هرچی سرباز That مربازم brawl, هست we didn't اینجا. start it. ما این جنجال رو شروع نکردیم. یونیفر هم اینجاه. Excuses, بهونه پشت بهونه یه ذره هم عوض You've not نشدی. changed a bit. اینجا حاجی یونیفرش چه خوشگله مثل فیلمش نیست. Yen? یونیفر چطوری؟ I received a report. گزارشی about a دریافت witcher کردم در who'd مورد appeared in ویچری که White در Orchard. وایت I knew it پیدا was شده. you, میدونستم تویی looking که for دنبال me. من میگردی. I might have waited until you میدونستم found صبر me, کنم یا but پیدام کنی اما You know منو me? که میشناسی Patience رابطه has never خوبی been با my صبر و strong حوصله suit. ندارم. it's از دیدنت to خوشحالم see you, گرالت. Geralt. حتی دلم میخواست I- بغلت کنم اگه I'd غرق even در embrace خون you. نبودی. were you not covered in blood? از دیدنت خوشحالم Sorry. گرالت. Wasn't شرمنده expecting to انتظار see دیدنت you. رو نداشتم To راستش. be honest, this isn't at all how I imagined we'd اصلا meet. تصور نمی‌کردم How اینجوری did you ببینمت. imagine پس it? چطور تصوری He داشتی؟ didn't imagine you'd have a Nilfgaardian escort. تصور نمی‌کرد Don't get me سربازان wrong, نیلفگاردی I'm glad to see اسکورتت you, کنن. but I do think you owe از us an دیدنت explanation. خوشحالم And I ولی shall provide it. توضیح میدم. In Vizima. توی ویزیما Ready your اسباتون رو horses. آماده کنید. چرا ویزیما؟ عجله برای چیه؟ We can talk here. میتونیم همینجا Some حرف charming بزنیم. orchards یه باغ nearby. میوه زیبای In bloom نزدیکی even, هست. so you حتی almost شکوفه can't هم smell the زده. corpses. A tempting پیشنهاد proposition. وسوسه Sadly, انگیزیه. I must say متاسفانه no. باید بهش نبگم. You see, someone اینو awaits you in باید بدونی Vizima. که کسی تو ویزیما Someone who doesn't منتظرته. like to be کسی که kept دوست waiting. نداره منتظر بمونه. Emperor Emir var امپراتور Emrys. امر Or to واردینیس those on more البته intimate کسانی که terms باهاش with آشنایی him. بیشتری The دارن white flame بهش dancing میگن on the شعله graves of his سفیدی foes. بر گور دشمنانش فلان. Doubt I number among that گمون group. نکنم من جز Far as I این گروه remember, باشم. last تا time we جایی که saw each یادم other, میاد he wanted آخرین to باری kill که me. همدیگه رو دیدیم Well, میخواست منو بکشه. Now خب he الان wishes to میخواد make you an پیشنهادی بهت offer. بده. The kind one can't refuse. از اونایی که نمیشه رد کرد. I didn't. من رد Though I could نکردم have. با اینکه میتونستم.
باشه گمونم مایلم به حرفاش گوش بدم. The Emperor of Nilfgaard, Lord of امپراتور Metina, نیفگارد، لورد Ebbing and متینا، Gemera, ابینگ و گمیرا، Sovereign of پادشاه Nazaire and فلان و فلان Vicovaro will خوشنود feel میشه. honored, I'm مطمئنم. sure. What about خدا به you? دادمون I'm going in برسه. the تو چه کار opposite می‌کنی؟ من direction. در مسیر I مخالف somehow حرکت می‌کنم. doubt the شک دارم Emperor's در این دعوتنامه invitation امپراتور mentioned me. اسمی از منم Besides, برده I've got شده things to باشه. do at تازه Kermorhen. توی Remember? کرمون Yeah, کارایی I دارم که remember. باید انجام بده. آره Thanks for یادمه. your help, بابت Vesemir. کمکت ممنونم. See you soon. به زودی می‌بینم. How's your horse? اسب Swift? چطوره؟ سریعه؟ Why do you ask? I'd like to be back میخوام behind هرچه some thick زودتر city بریم walls as پشت soon as دیوارهای possible. ضخیم شهر. بریم به کجا میرسیم. خدا حافظ از شر این وزمیر خلاص شدیم. انقدر زر میزد این بازی درش خلاص شد. خب داریم با اسکورت نیفگاردیا میریم که پادشاهشون رو ببینیم. میدونی تازگی‌ها یه خواب دربارت دیدم. Knowing you, it was probably که ازت دارم filthy. احتمالا خواب کثیفی بوده. Just the beginning. فقط اولش اما بعدش دوباره رفت اون رویا و نه واقعیه بتازی همین حالا. ای بابا اینا چی افتاده دنبالش برباز Doghead! معلوم یعنی وای چیه وای بودن مثلا جادوگری یه 4 تا جادو بزن ابله جادوگر بزرگ ها جادو رو آماده کرد بزن ها جادوگر بزرگ یه نفر We'll talk of this tomorrow, all right? After the audience. اینا چی بودن حاجی چقدر سربازای کتکلفتی بودن کل اون سربازا نیفگارد هم زدن این داستان در نزدیکی ویچر شروع میشه در حالی که دوست عزیز من گرارت از ریویا در جستجوی عشق قدیمی خودشه ساحره‌ای به نام ینیفر اون سالها از گرارت دور کرد بعد از آزمون‌ها و مشقت‌های فراوان گرارت فهمید که ین از نزدیکی ویزیما کم توضیح داد یه داستان کوتاهی بود من فکر کردم داستان خب اینجا ببینم سانسور باید بکنیم فکر نه برید کنار باید کفایت کنه تمیز شده اینقدر کثیف بود بردن شستنش باید دیگه کفایت کنه من برای امیر مهمه که من تمیز باشم حضرت آقا یا اعلیحضرت رو با نام کامل خطاب کن حضرت آقا روی برژه نشسته روی چی؟ روی اون صندلی Please shave the gentleman's sideburns to half an inch. خط ریش آقا رو درستش کن. اول خط ریشش میزدی بعد میرفت حمام. ریشام مشکلی داره آخه. What's wrong with my beard? Always thought it added to my بهم وقار میده. It does. درسته اما از زیبایی شما کم میکنه. در In نیفگارد Nilfgaard we ریش شما consider خوشایند beards نیست hard on the مخصوصا ریشهایی که پر از شپش باشه especially beards infested with lice. Been on the road a while. وقتی میشه توی جاده هستم باشه کارت رو انجام بده لطفا سرتو به عقب باشه و یه حرکت And prepare to answer some questions.
آماده یه پاسخ به چند تا سوال شد. جنرال مطمئن نیستم الان زمان مناسبی باشه. به نظرم الان بهتر از هر وقتیه. بعد وقتی تیغ زیر گلوش باشه صادق تره. موران ووریس فرمانده یه واحد آلبا هستم. قبل از اینکه برای ملاقات با امپراتور آمادت کنم ویچر، اطلاعاتی هست که ازت میخوام تایید کنی. فرمالیته است ولی باید بهش رسیدگی بشه. حتما کاغذبازی ها باید انجام بشه. خب گرالت ریویا، محل تولد نامشخص، والدین نامشخص، سن نامشخص. تمام این جزئیات بی اهمیته. بذار یه رویدادهای اخیر بپردازیم. محاصره قلعه لاوالد، سرنوشت فرمانده مدافع آرین. Foltest ordered me to clear the فولتست بهم path. دستور The داد boy راه stood رو in my باز way. کنم. اون Cutting پسر down the Lavalette heir. This made no impression on you? I suppose it wouldn't. What's some baron to an assassin of kings? Moving on. ادامه You میدیم. then بعد found از اون shelter in به charming پلاسیسیم Flotsam, زیبا and from پناه there بردی و made از your اونجا به way to سمت Vergen. My برگن question رفتی. is how? سوالم اینه که چطور؟ I got out of Flotsam with Vernon Roche, سوالای commander مسخره of the این Blue که داره Stripes, and میپرسن. A murderer of non-humans. We know this gentleman well, Witcher. You forge interesting اینجا اصلا بزنیم alliances. جلو انقدر داره مسخره سوال میپرسه. The بذار اینا رو میزنیم That's که اصلا مربوط به چیزای قبلیش هم هست. So I wish داستانش هم نمیدونیم اون قبلیاشو. Black. داستان کلیشو من میدونم، توتوریالشو دیدم ولی دیگه جزئیاتشو که نمیدونم. علی حسن چه کار کرده، حسین علی چه کار کرده، اینا رو دیگه من نمیدونم. خب از اینجا میتونیم یه لباس انتخاب کنیم. این یا این یا این به نظرم قشنگ تر. خب This might come as news to the لباس ها رو بپوشید. چشم. One's waist is not fitting attire for an audience. خب The gentleman will kindly dress. This might come as news to the gentleman. واسمون چجوری Towel باید wrapped بپوشیم؟ around one's waist is not fitting attire for an audience. اونم از اینجا باید لباس ها رو بپوشیم. شلوار رو میذاریم جا این هم میذاریم جا این، زره هم میذاریم جا این. The gentleman will kindly dress. خب من دیگه لباسامو پوشیدم. Black suits the رنگ gentleman. سیاه به حضرت Does آقا the میاد. outfit لباس satisfy سیاه به the میل حضرت gentleman? آقا هست. آره دیگه با همین سر میکنم. A studded doublet and a sword on my back. That's what would satisfy me. But tough when in Nilfgaard. Yes. جانم. It's a saying. So what now? Powder my nose? هم دیگه زر بزنید دیگه. باشه. No need. Confirm away. Please. Leg extra. ببر ببینیم این یارو چیشی میخواد بگه حالا یه سر. Gotta be. Not at all. Does the gent... بلمون کن. وجدانم بلمون کن. Leg بعد اینجا صحبتاشو مسخره بود وجدانن ها. Wrong. Once. اینجوری کن اونجوری The کن. gentleman will... بلمون کن. Hello! بعد این یارو آدم این چیز بازی خراب کنه لعنتی. با برس به کار زندگی. تو مگه کار زندگی نداری؟ The gentleman will address the emperor only when asked to and using the appropriate title. Your arch magnificency. I see the gentleman is in the mood for jests. I fear the emperor might not share his disposition. Your majesty will suffice. Spoken loudly, clearly, and with respect. حالا اینم خاموش میکنم. یه ذره زیادی نزنیم. خب رفتیم امیره ببینیم مثلا.
امیر نیکگارده در مقابل اعلیحضرت امپراتور تعظیم کن. دوله سپیدی که بر گور دشمنانش میرفتند. امیر وار امرس تعظیم کن. خب تعظیم نمی کنیم. ببینیم میخواد چه گندی بزن، چه گویی. Your Imperial Majesty. امپراتور در خدمت همه به جز ویچر برم بیرون. گورتون رو گم کنید ببینم. ماهای زیادی در کاخ پلیس بودی اما هنوز اساس آداب معاشرت رو یاد نگرفتی. شنیدی که میگن نمیشه به یک گرگ پیک حقوقهای جدید یاد داد؟ فرض میکنید منو محض یادآوری رازهای خوش قدیم اصرار کردی. سکوت. دخترم سیبیریلیا اون برگشته و در خطره. وایلد هانت در تعقیبشه. وایلد هانت. اونو پیداش میکنی و پیش من میاری. چرا من؟ چند نفر توی ارتش داری؟ 20,000 نفر، 30,000 نفر. پس چرا من؟ خودت میدونی چرا؟ چون اون بهت اعتماد داره. به من اعتماد داره؟ درسته. پس بگو چرا تو دنبال اون میگردی؟ برای صلاح مملکت مثل همیشه. این شکنای کافیه. بیشین و شنا قبول میکنی؟ اگه هیچ دلیلی نداری پس بهت دستمزد میدم. بیشتر از اون که بتونی از هر قراردادی به دست بیاری. به میزان قابل توجهی بیشتر. من اطلاعات میخوام نه انگیزه. سیری دستای کمی میذاره. سخت میشه پیداش کرد. جاسوسای من بهت کمک میکنم. روشون حساب کن. همونطور روی ارتشم در صورت نیاز. بقیهش رو یونیفر بهت میگه. ملاقات تمومه. مرورید اون رو پیش ساحره ببر. Did the gentleman not understand? Did I not emphasize adequately that one must bow to the Emperor? Relax. Nothing happened. برو بچه کونی انقدر صحبت نکن. برو انقدر زر نزن. Just keep close and bother no one. همین شعله رو برمیدارم میکنم تو. این پیشکار امیر زر میزنه. بازم باید اینجا آهسته حرکت کنی. باید قصرشون هم خوشگله خدایی. قصرشون رو دوست داشتم. Once the gentleman is done, he should sharpen yet. Yes. بریم پیش ینفر. گرالت چه لباسی بد جور فوق‌العاده به نظر میای. بعد دلم میخواد درش بیارم. تحت شرایط متفاوت اینه یه پیشنهاد به حساب میاد. پیشنهادی که حتی شاید قبول میکردم. اما باید به مسائلی رسیدگی کنیم. حالا فهمیدی چرا تو کاخ امیر هستیم؟ آره انگار الان هر دومون توی یه تیمی. سیری اون واقعا برگشته. امکانش هست اشتباه کرده باشه. ببین به نظرم الان تقریبا این شکلیه یا مأمورهای ما اینطور ادعا میکنن. چقدر بزرگ شده آج سیری. به یک خانم جوان تبدیل شده. خوشگل‌تر هم شده. بزرگ شده. آره بزرگ شده. اینجا رو ببین چقدر بزرگ شده. از زمانی که در کرموهون خیلی چیزها عوض شده.
You haven't. تو عوض Not a نشدی bit. حتی یه ذره. I missed دلم those برای اون awkward تعریف‌های compliments of مسخرت yours. تنگ شده بود. But let's focus on ولی بیا Ciri, روی سیری all right? متمرکز باشیم. خب Right. باشه Emir همه said the گفت wild hunt's after وایلد her. هانت I'd find دنبالشه. it hard قبل to از اینکه believe اتفاق before دیروز what happened yesterday. افتاد How did they اینو track us خیلی down? سخت باور میکردم. چطور وایلد هانت Because of بچه me. چیه به نظرتون؟ You see, من I've ماها spent دنبال months سیری searching for گشتم Ciri, از using طلسم‌های locating spells, مکانیابی، haruspicy, geomancy, آروسپاسی، anything, رمالی really. و هر چی که بگی I knew the استفاده wild کردم. hunt might sense it, میدونستم perhaps وایلد even هانت find ممکنه me, but حسش کنه و حتی پیدام I کنه، thought I اما tricked فکر them. کردم گولشون زدم. Well, guess خب you were گمونم wrong. اشتباه میکردی. I've یه sensed مدتی them on هست my که اسم trail میکنم hunting دنبالم me for هستن some تا time. شکارم کنم. If اگر not به for you خاطر and تو و Emir's soldiers, سربازهای they'd have امیر gotten what they نبود were after. به چیزی که میخوان رسیده I بودن. can't risk another encounter like دیگه that. نباید روی همچین It's برخوردهایی time to put away ریز the کنم. magic, وقتش turn جادو to رو more بذارم traditional کنار و به methods, روش‌های سنتی تر to روی the best بیارم. tracker I know, تو بهترین ردیابی You هستی must که find میشناسم. her, تو باید Geralt, پیداش کنی گرالت before the wild hunt قبل از does. اینکه وایلد هانت پیداش کنه. خب سیری So رو where's کجا Ciri دیدی؟ been seen exactly? In two places. در دو محل، Velen and ولن Novigrad. و نیلگارد. The trail in Velen is most در نخی promising. از توی You should ولن make هست، that your امید first stop. بخشتره. بهتر Ask اول for a اونجا بریم. merchant named Hendrik at the توی inn at the مسافرخانه crossroads. تقاطع One of the سراغ Emperor's agents. فروشنده‌ای به نام He should get in هندریک رو touch with بگیر. you. That's it? No همین passwords, کلمه secret عبور یا handshakes. دست دادن رمزی نداریم. None. Sorry to هیچی، spoil your ببخشید که fun. تفریحت رو Your خراب boyhood کردم، اما fantasies about توهمات the crafts کودکی of the trade. درباره جاسوسی ها All we have in Novigrad are تنها چیزی که unconfirmed در مورد reports, نیلگارد rumors. داریم گزارش‌ها But و there you will have the شاهدهای help of تایید our نشده mutual است. acquaintance. اما میتونیم روی کمک آشنایمون حساب کنیم. Triss Merigold. ریس میریگال Apparently she's got ظاهراً a یک cozy خونه flat on نقلی the توی main میدون square. اصلی داره. Sure she'll be delighted حتما to از see دیدن من me. خوشحال میشه. تو What about چطور؟ you? تو What چه will کار you do? میکنی؟ I shall sail for من میرم Skellige. سمت There was a magic اسکلگه. explosion there اخیراً یه recently. It انفجار blew half a جادویی اونجا forest down. اتفاق افتاد. I نصف believe جنگل رو this با had خاک something یکسان to do کرده. with Ciri. گمونم I'll be این in موضوع ربطی به Cairtrold. سیری Join داره. me من there میرم once you've learned something. Cairtrold. وقت رفتنه دیگه، باش زیاد زر نزنیم بلند شیم. Guess this means we need to گمونم split این up یعنی again. باید دوباره جدا بشیم. Not من my اینطور preference, نمیخوام اما but I درک میکنم understand. وقت تنگه. Clock's ticking. It is indeed. واقعا همینطوره. So خب why don't I چطوره teleport you to تو رو Velen, یک get you there دفعه at به once? ولن Not gonna happen. تلپورت کنم؟ I'll go on horseback همچین as خبری soon as I نیست. can من get با اسب changed. میرم به محض اینکه your way? لباسمو عوض کنم. هر جور and مایلی. او You really look واسه quite تو dashing لباسای in black مخملی سیاه velvet. واقعا جذاب so? میشی. اینطور فکر Maybe I can میکنی؟ have some of my باید armor بتونم lined به with it. قسمتی از زرهام اضافه Good کنم. luck, Yen. Same to you. And با if you wish to همینطور learn اگه what's خواستی happened in the بدونی world وقتی while تو you and بزنی Vesemir توی roam the طبیعت ببین چه wilderness, اتفاقی توی talk to دنیا افتاده Ambassador با Vatra. That's سفیر him over there. فلان صحبت کن. And Geralt, I know it's راستی wartime, گرالت میدونم but try الان not to be a دوران hero, جنگه alright? ولی سعی کن Just قهرمان check those بازی در leads and نیاری come back to باشه. me in one فقط اون piece. سر نخا رو بررسی کن. I shall be waiting. منتظرت میمونم. بریم سریعتر سیری ببینیم کجا. How might I serve چطور the میتونم به gentleman? حضرت آقا کمک کنم؟ By returning my باید گورتو things. گم کن. برگرد وسایلمو بیار، گورتو گم کن. Citrus and cloves. مرکبات و میخک. The با این fragrance عطر will keep the لباسه gentleman's حضرت آقا robes مدت fresh بیشتری somewhat خوشبو longer. Thank چقدر این زر میزنه یارو. و تو بر ببینم. آره اگه بذارید میخوایم دورمون رو گم کنیم. در حال در موقعیت انتخاب شده حضور دارید. فکر کنم باید تیپی کنید. پیش کجاه باید یه تیپی میپی باید تیپی کنیم یا حس ویچری داشته باشیم. نقشه جهان ها باید بزنیم. ادامه باید بریم اینجا دیگه. Geralt and Yennefer were reunited, but something even more important happened خب in یه سری Vizima. داستانا رو این Geralt learned that وسطش میاره. Shirilla, حالا his فکر کنم one-time داستانای ward, had بازی‌های returned from قبلیشه. afar,
and she was in danger. He was to find her at the Emperor's command and Yennefer's فارسی هم داره behest. نمیشه ترجمه کنی که دیگه انگلیسی اینقدر تون صحبت میکنه. قابل ترجمه نیست. ما ببینم بچه ها چه خبره اینجا. بارگذاریش طول کشید. خیلی خوب. ولن تمریای شمالی. و اینجا هم جا قشنگی. مکاناش خوشگله. Them both. Step away. نزدیکمون بود. ببینم یعنی اینقدر دور شد ها چی؟ من پیشش تلپورت کردم. نه این بغل. Looking for a man. دنبال یه نفر میگردم اسمش هنریکه. کارش داری؟ میخوام باهات صحبت کنم. در چه مورد؟ Give me a bottle of something strong. فلان بهم بده. You gotta go. باید I'll open the back way for you. در رو برات باز میکنم. Got company. Who is it? کیه؟ Innkeep, vodka. آسف ودکا بیا. Who's this? این کیه؟ Brave warrior looks like. نظر جنگی شجاعی میاد. دوتا شمشیر داره. Oi, great boy. اوی مخاکستری. What's the point of having two swords? دردت میخوره. Wonder if he keeps an extra prick in his trousers too. You fucking deaf. Gonna say who you are? Or do I need to loosen your tongue with me knife? زبونت رو با خنجر باز کنم. Someone who'd prefer not to be bothered while he's having a drink. Hear that? We've a distinguished gentleman in our midst. Shine your boots, governor. No, wouldn't want the grime in your hands to rub off on them. Bolo, did you hear what I heard? Go away. Or I'll kill you. Damn it. Enough.
Now! Come on, come closer. داره قابلیت تو من کیو رو دارم میزنم ولی بعضی موقع میگیره. هم میخوام کیو رو بزنم هم نمیگیره اینجا. این انقدر ایزی بودن دیگه نیاز به کیو هم نداره. Have you any idea what the Baron will do when he learns of this butchery? The village! He'll tear it apart before anyone can say it was some wandering mutant done it. An iron fist he's got! کل روستا رو با خاک یکسان میکنه. Where's Hendrik? هندریک کجاست؟ مگه کری؟ فهمیدی چی گفتم؟ بارن از این موضوع نمیگذره. Calm down. Your Baron's no idiot. Seriously doubt he'll think you locals cut his men down with farming implements. Now where's Hendrik? حالا بگو هندریک کجاست؟ Man lives in Heatherton. Don't know where that is. Other side of the hill. Looked that away this morning, saw a strange glow. Imperials on the raid, perhaps. باید امپراتوری حمله کرده. ولی کی میدونه؟ Anything else you can tell me about چیزی هست که در مورد هندریک بهم Odd بگی؟ آدم عجیبیه. یک دفعه بدون دلیل از کجا آباد اومد اینجا ساکن شد با یه بیوه به خاطر چند تیکه نون Baron's men don't like strangers. Aye, he stays out of their way. Always seems to know when they're coming. Always manages to disappear. Thanks, Innkeep. Go out the back, or the Baron's men in the village. No need to worry about me. I'd rather you not make any more trouble for yourself or us both. درست نکنه. Not so fast, Roach. تند نرو روچ. اتفاقا تند برو که وقت رفتنه. لطفی ببینیم اگه زیاد فاصله داره تیپی کنیم. اینجا باید بود. خسته شد. Faster. یه اسب اومد پایین. Air's strange, like dropping into a deep cellar on a hot day. The mist. برو تنام بذار هر کسی که هستی گم شو. Get away! Calm down. آروم باش. It's over. تموم شد. Aye. آره تموم شد. همه از دستم رفت. قرار نیست برگرده. هیچ وقت اینو فراموش I'll not نمی‌کنم. forget that ever. Looking for a man named Hendrik, supposed to live in this village. Aye, he did. آره می‌کردم No اما دیگه longer. نه.
They nabbed him in that گیرش hut. انداختن. اگه If صدای you'd ناله‌هاش have رو heard the میشنیدی آقا، cries, اگه if میشنیدی یه you'd have heard مرد how a man can چطور scream, میتونه فریاد how he بکشه، can چطور suffer. میتونه زجر بکشه. Tell me what happened بگو here, چه step اتفاقی by اینجا step. افتاده قدم به They قدم. took him. اونا took 'em گرفتنشون، all. همشونو گرفتن. The sun was خورشید waning, در حال see, غروب بود و and the غروب dusk went crimson like به blood. سرخی Thought to خون myself, شده بود. با خودم strange. میگفتم چقدر عجیبه، حتی دیگه صدای I وزغا رو cannot هم hear them. نمیشد شنید. کنم وایلد هانت اینه، نمیدونم اونجا چه اتفاقی افتاده بود، اما وحشت مطلق رو حس می‌کردم. Then he بعدش begged. صدای By the end, he could do هندریک naught but اومد. moan. آخرش دیگه فقط جون کنم وایلد هانت اینه باشه. Just wonderful. Weren't here long, وحشت the مدت terrors. زیادی حضور Yet the نداشت، اما village روستا طوری froze یخ like in زده the که heart انگار of از winter. دل زمستون You in that hut when they rode off? No, نه and دیگه I'll not همسایه set اون foot رو there. نمیذارم. Never. Farewell, and به peace of درود، mind to امیدوارم you. به آرامش برسی. خب بچه یه لحظه من ببینم اینجا 1 دقیقه تقریبا 7-8 ثانیه دیگه داریم دیگه. بریم کارت‌های 2 ساعته‌ای داریم دیگه، میخوام از 2 ساعت بیشتر نشه. میرم ببینیم چه خبر بوده و شکنجهش کردن. Maybe they missed شاید something. سرنخی از قلم انداخته باشن و جیبای شلوارش Need to رو check his بگردن. pockets. یه پاکتی نامه ای چیز. Trousers are stiff, as if hung out to dry midwinter. وسط زمستون آویزونش کرد. و جیبای ژاکتش Maybe hid something in his jerkin. داخل ژاکتش مخفی کرده. Damn, he's cold as ice. Nothing here. داخل چکمه‌هاش check his boots. شاید تو چکمه‌هاش چیزی. Blood, congealed. خونش Key یخ hidden in his بسته. boot. توی چکمه‌هاش مخفی شده. Gotta fit a keyhole. باید به Somewhere یک nearby, بخوره. hopefully. امیدوارم آره همین نزدیکی باشه. دید پیدا کرد. بیان بررسی کنی، فکر کنم بدم بالا یه چیزی باید اینجا باشه. دید داشته. There's a draft. اینجا یه ورودی Gotta be a هوا space under هست. this باید rubble. زیر این آوار Guess I should do some cleaning. همونم باید یکم تمیزکاری کنم. دیدم احتمالا اینجا قابل استفاده شد. هم از این جونم نداریم، یه نون بخوریم در جوندار بشیم. Interesting. جالبه. گم شده تامارا اسین، دختر باران خانخوار، فرض بر ربوده شدن پاداشو بود.
خب احتمالا این دیگه یه چیزی هست که به درد یک دفتر سبز، هزینه یک کیسه غلات، هزینه برای محموله زغال. وانمود میکرد که یه تاجره. چیه؟ یادداشت بین دفتر سبز مخفی شده. هوشمندانه است. عنوانهای جالبی داره. Caution advised. I'm being observed. Don't know by whom or why. Unsettling signs. Dog ran off. Water in bucket froze solid. Strange glow observed in the sky. Ill omen, peasants say. Clashed with a witch. Subject landed in swamp. Encountered a witch. Conflict ensued. Cause unknown. Find the witch. Talk to the peasantry. Village of Midcops. Drunken swine. So-called baron hosted subject at his castle. Rees talked. Appearance. Somehow they learned Hendrik was looking for Ciri. Thus the torture. I'm too late. My only leads, the baron and some witch. Damn. یارو هم همون وایلد هانت. خب بچه دیگه ادامهش میشه انشالله برای پارت بعدی. امیدوارم تا به اینجا لذت برده باشید. مرسی که با من همراه بودید. من خودم تا اینجا کار لذت بردم. تا آخر بازی رو حتما میریم. از چنل یوتیوب ایران استریم حتما سابسکرایب کنید چنل یوتیوب و مرسی که بچه با من همراه بودید. دمتون